Doris White. بله همینا. بله. اوکی همینجا بذارم ها، همینجا توضیح بدم. اوکی. رایت. یه کمی اینجوری خوندنش راحت تر میشه. آوردن دیت آف برث خیلی الزامیه یعنی؟ بله دیت آف برث در واقع مثل نام پدر میشه برای ما تو فارسی میگیم مثلا حسین علیزاده فرزند مثلا محمد رضا. اوکی اینجا اینجوری میگن. اینجا شما وقتی میخوای مثلا یه جای تلفن میکنی کار داری میگه که what's your date of birth. شما میگید مثلا این date of birth همه، بعد میگه که اوکی what's your first name. از روی اون پیدا میکنن شما. Okay, I'm writing in regards to refer. In regards to refer. نشد دیگه in regards to که نمیشه که. آها درست. Writing to refer Mrs. White. 64-year-old woman or 64-year-old lady who is a known case of diabetes. Known case, no. Was recently admitted with a neglected traumatic leg injury. Who is a known case of diabetes. And was recently admitted. اینجوری بگیم. یا میتونیم بگیم that recently. Okay. A 64-year-old lady who was recently admitted with a neglected traumatic leg injury for wound care. Okay. اون برای این دیابت داشتنش خیلی مهم بود به خاطر نمیشه. اوکی. بعدم این که داره دیسچارج میشه دیگه ها. آره ولی خب شاید اون مثلا برای سوال بشه که چه زخمی بوده که برای ما ارجاع داده. بعد دیابتش رو ببینیم. آها اینجا ببینیم. دیابتی. اوکی اینجا باید بگیم دیگه ها. She is being discharged home today. Okay. 25th of March, Mrs. White was admitted to our hospital. لازمه بگیم to our hospital. اگه میخواید بگید بعد اسمشو بگید. بعد بگید که مثلا اسم هاسپیتالتون رو بنویسید. اوکی. مثلا was admitted to Newton Hospital مثلا. اوکی. ولی to our hospital این دیگه معنی نمیده. was admitted with. نگفته بود کجا. So she was admitted with a traumatic leg injury after sleeping in the bathroom. She was commenced on paracetamol, amoxicillin, topical pressure therapy. لازمه اینو بگیم یا نه که اون موقع چی کار برش کردیم؟ باشید این که من اول نوشتم تو آر هاسپیتال به این خاطره که بدون مریضمون اورژانسی نبوده، مثلا تو امرجنسی روم ادمیت نشده. این فرقی نمیکنه؟ خب ایمرجنسی پس چجوری ادمیت شده؟ اینکه ادمیت شده مثلا ما بگیم به هاسپیتال این نشون نمیده که مثلا امرجنسی روم نبوده، یعنی حالش اون موقع استیبل بوده. از نظر واژه‌ای فرقی نمیکنه. و این چیزی که شما میگه الان این معنیشو این نمیده. بگیم ادمیت تو هاسپیتال، ادمیت یعنی پذیرش شد. حالا اینکه غیر اورژانسی بود یا چیز دیگه رو بعد اون وقت بنویسیم جداگانه. بعد بگیم she was admitted to a hospital or she was admitted non-urgently or as an elective.
ولی اون چیزی که شما میگین اینجا معنیش نمیده. اوکی. We commenced paracetamol amoxicillin topical pressure therapy. حالا اینا لازمه یا نه؟ اینا واقعیتش میدونستم لازم نیست، ولی خیلی مطلبش کم میشد. از یه طرف گفتم شاید بهتر باشه بدون ما چه داروایی بشه چیکار کردیم. اوکی. نمیدونم. اگر هم میخوایم بگیم باید بگیم که چی she was commenced on amoxicillin or she was given amoxicillin. پاراسیتامول دیگه گفتن نداره که به یه نفر پاراسیتامول بدیم. Topical pressure therapy. Is that negative pressure? Topical pressure نبوده. فکر کنم اونجا negative. نمیشه. نمیشه topical. Okay. بله. After around 20 days, there was no wound healing, so a skin graft with flap under general anesthesia was placed. این place درسته، نمیدونستم چه فعلی بذارم. was placed was Performed. was performed. دیگه around نمیخوایم دیگه ها. after On 18th of May, graft healing was 70% with ABI of not 70. So we plan to discharge him. So دیگه نمیخوایم دیگه ها. پس we plan رو به جاش بگیم چی؟ به جای این میتونیم بگیم He's ready to discharge. She's ready for discharge. Yes. And she is ready for discharge. Okay. She was ready. این مال قبله مگه امروز نیستین؟ امروز نمیدونم. اوکی. پس این تاریخ فکر کنم امروزه این ها؟ تو این بعضی کیس نوتا تاریخ روز رو نمیگه، ما از کجا بفهمیم که الان مثلا چه روزیه؟ اون آخرین انتری آخرین انتری که میذارن اون تاریخ امروزه دیگه. امروز داره مرخص میشه دیگه ها؟ اینطوری. So today the graft healing is 70% with an ABI of 70 and she's ready for discharge. Mrs. White lives alone with good mental health. And she آلزایمر نداره. کجا؟ اونجا گفته بود آلزایمر نداره؟ نه، گود منتال هلث رو نوشته بود. بعد برای منیجش خب مهمه بدونیم که منتال هلثش در حدی هست بتونه خودش الان کاراشو انجام بده یا نه. به این خاطر گفتم بنویسم منتال هلثش خوبه که لیوز الونش خیلی بد نباشه. منتال هلث نوشته یا منتال استیتس نوشته؟ نه منتال هلث بود. یه بار دیگه من نگاه کنم. mental health. اوکی. اوکی. این چیز دیگه در واقع اینا ریکاله. منتال هلث یعنی سلامت روانی. در واقع ما اگه بخوایم بگیم که یعنی عقلش سر جاشو درست کار میکنه نمیگیم منتال هلث، میگیم منتال status یا اینکه معمولا میگیم she is compass mentis. اوکی. چی؟ compass mentis یعنی she is competent, she is compass mentis. Okay. Yani she's mentally competent. Okay. Having full control of one's mind. Okay. One's mind.
پس میتونیم بگیم she is mentally competent or she is compass mentis. Okay. Okay. Her past medical history includes DM, type 2, CRF, ischemic heart disease, peripheral vascular disease, and past drug history consists of aspirin. Consists of aspirin. همه رو کپیتال نوشتم. بله. Atorvastatin, insulin, 2 times or twice a day, or BD. Beta blockers, 5 milligram, linezolid, nitroglycerin, calcium, multivitamins, and جلوی دارو دستورا رو نوشته بود همه رو، نمیدونم دیلی و بیدی اینا، من اونا رو برداشتم گفتم خب برای اون مهم نیست بدونه مثلا آسپرین روزی چند تا میخوره، به این خاطر من خودم حذفش کردم. حالا نمیدونم لازم برای چی مهم نیست براش؟ خب میخوام وند درسینگش رو انجام بده، حالا اهمیت داره براش که بدون آسپرین چند تا میخوره، آتوواستاتین کی بخوره؟ خب سوال پس حالا که اینجوری میگیم مثلا اهمیتی داره که چی میخوره؟ چون پرستاره بدونه بهتره. حالا اوکی، پس چون پرستاره باید بگیم که چقدر میخوره. ببینید شما که یه چیزی رو باید بگید یا نباید بگید دیگه. یه چیز اگه میگید درست بگید، اگه نمیگید که پس نگید. مثل اینه که شما بگید که آره چیز ضمن که راستی آسپرین هم میخوره. خب آسپرین هم میخوره. آسپرین 75 میلی میخوره، 300 میلی میخوره، چقدر میخوره؟ این 75 که شما نوشتید روزی چند تا میخوره؟ اگه به نرس بخواید بگید خب باید بگید دیگه، اگه نمیخواید بگید خب نگید دیگه. اوکی. بعد اون DM2 و CRF و IHD اینا رو اون قشنگ میدونه همه رو دیگه ها که اینا یعنی چی. آره نرس دیگه. نرس دیگه. خب پس اون PVD هم می نوشتین، پریفرال واسکولار دیزیز، پس چرا جدا نوشتین شما؟ چون اون یه مقدار آن کامنتره به خاطر این نوشتیم. PVD یکم سخته ولی IHD دیگه همه میدونن. مثلا خودت نمیدونی. در جذاب. من می‌خواستم همینو بگم الان گفتم. خب اوکی. نه ما خودمون توی سالا مثلا هیچ وقت PVD نمی‌نویسیم ولی IHD می‌نویسن، به خاطر IHD همه میدونن. اوکی باش. نمیدونم اگه کار درستی من می‌نویسم ولی معمولا میگن که توی دیسچارج سامری یا وقتی که برای یه حرفه دیگه یا برای GP داری می‌نویسین از قول بیمارستان، حتی الامکان سعی کنی که این ابریویشن به کار نبرین. اوکی. به خاطر اینکه اونا ممکنه اون متوجه نشه دقیقا شما چی میگید، یا اینکه ممکنه که به خصوص تو حرفه های دیگه ممکنه اونا یک معنی دیگه ای از اون چیز داشته باشن برای خودشون تو حرفشون، از اون چی بهش میگن ابریویشن. اوکی. مثلا شما مثلا بی اس رو اگر بگید خب خیلی هم ممکنه بگن خب بی اس معلومه چیه دیگه. بی اس چیه؟ بلاد شوگر. بیس هم بلاد شوگر هم بابل سانده، یعنی جفتشون دیگه بابل ساند خیلی سخته بخوام بی اس جدی جفتشون میگن. اوکی. یا مثلا ROS یعنی چی؟ Review of system. اوکی. ROS چشم راست. Range of motion هم میشه دیگه. نه ROM. یکیش هم میشه removal of sutures. اوکی. پس دیگه پس نباید بگیم یه چیزایی رو دیگه. اوکی. Regarding the semi-healed اینو اول خواستم بنویسم آن هیل، بعد گفتم که خب آن هیل که نمیشه، سمی هیل اسکینگرافت. چی بنویسم؟ لغت از خودتون در میارین دیگه. چی بنویسم؟ Skin graft. Please consider full wound care and wound dressing for him. همین؟ اونجا نوشته بود که برای ووند درسینگ ارجاع بدین. من
وونکر هم اضافه کردم، گفتم که به اصطلاح وونکر و وونترسینگ رو برش انجام بده. اوکی. شد چند تا؟ 168 تا. این هم زور زدیم شد 168 تا. اوکی. خب باش. تازه اضافی هم نوشتم آخه دیگه چیزی نبود بنویسم، چیکار کنم؟ آخه سمی هیل که ما نداریم که، اضافه که. خب بسیار چند تا سوال. یکی این که بعد از 20 روز هیلینگ انجام نشد یعنی چی؟ یعنی که اوضاع عروقش خیلی خوب نیست، خب اون بعد چی هیلینگش کارش کرد؟ ضعیفه. بعد به چی این کارش کرد؟ به این خاطر اسکین گرفت زدیم. بعد قبل از اسکین گرفت دبریدمانش نکردین؟ نه دبریدمان نشد. اونو بعد بنویسیم. دبریدمان فکر کنم نشده. اوکی. بعد درسینگش چجوری بود؟ اسپیشال درسینگ نداشت؟ نه هیچی توضیح نداده، فقط همینا رو گفته. نگاتیو پرشر رو نمیدونم به چیزا ننوشته بود مثلا؟ نه فقط دبریدمان رو یه جا نوشته بود، من یادم رفت اونو بیارم. گفته بود که نو سرجیکال دبریدمان دان، هیچ کاری هم نکردم. اصلا دبریدم نکردن آخه اینا. نکردن؟ اگه میشه؟ نه چی بود اسمش این خانومه؟ ببخش نگاتیو پرشر البته اینجا یه جا نوشته من نداشت، ولی دبرید انجام نشد. اوکی. خب میدونید که من اینا رو حفظم همه رو. شما وقتی میگید که یه چیزی ننوشته بود یعنی نخوندینش. اوکی. نه هول شده. اوکی. فایل من ناقص. رایت. خیلی خب. پس بیایم کجا؟ این چی ABI ها؟ ABI بود اینجا. من ABI آخریش رو نوشتم. اوکی. خب آخرین ABIش 70. این چی بود؟ Negative Pressure Dressing. اوکی. آره اینو من نیم. اینو کجا اینجا رو بشید بهتر؟ یعنی Attach list of meds. اوکی. گفته که list of medications رو attach بکنید. اوکی. ولی من نوشتم. ولی نوشتین. خب پس اینم نباید می نوشتین. درست شد؟ آخه اونم ننویسیم که دیگه 60 کلمه بیشتر نمیشه. آها. خب پس چی باید می نوشتیم؟ پس حتی بگم اینا چیزه احمد شکور. اوکی. رایت. مثلا گود منتال. دیوریشن هاسپیتالیزیشنش رو بیشتر توضیح میدادیم. خب لزومی نداره مثلا پرستار بدونه که حالا ما تو هاسپیتال چه کاری کردیم، بعدم دم آخر بدونه چه اتفاقی افتاد. والا میگم اینا خیلی جالب نیست. یعنی مثلا بتا بلاکر مثلا نوشته نمیدونم از این چیزا. اوکی. خیلی خوب. مثلا این البته نگفته که چند بار در هفته چیز میکنه. chronic renal failure on regular hemodialysis. اوکی. اینو شما گفتین یا نگفتین؟ CRF رو گفتم ولی همودیالیزش رو نگفتم. اونم باید بنویسیم که مثلا روی رگولار همودیالیز خب CRF دیگه هست دیگه روی دیالیز. CRF همه CRF ها رو رگولار دیالیسیس هم؟ نه البته نه یه استاردی شد. حالا اینکه به اون پرستار بگیم که مثلا این کار داره انجام میده، مثلا اسکیمیک هارت دیزیز داره، هایپرتنشن هم داره. اوکی. یا مثلا نشه هایپر پیگمنتد اسکین ایریا، مهمه اینا رو بگیم. پیگمنتیشن که نه، ولی همودیالیسیس رو باید بگیم دیگه، نباید بگیم؟ چرا باید بگیم؟ بدونه که
داره یه ESRDیه که داره کنترل میشه. دیگه چه امپلیکیشنی داره؟ اینکه مریض رو داره وندرسینگ میکنه، برنامه‌ش هم باید بدونه دیگه داره چه روزایی یا اینکه قبل و بعدش چه اتفاقاتی میفته معمولا. بعد تماس یه جوری آمادگی به من دیالیز یا پست دیالیز یه اتفاقی براش نیفتاده نمیدونم. بله. این کامیونیتی نرس میره کجا درسینگ انجام میده؟ تو خونه. آها. بله. اوکی. بعد ممکنه که یه وقتی این کامیونیتی نرس بره در خونه اینا و این خانم خونه نباشه؟ قبلش زنگ نمیزنم. اوکی، پس بعد بگیم که هفته 3 بار میره چیز دیگه همودایالیز، بنابراین یه وقتی این نره در خونه اونا نباشن. اوکی. گود. خیلی خب، بریم پس یه نمونه با هم ببینیم ها. دوریس وایت. دوریس وایت. این مال می 2019 بود. خیلی هم این چیزی که ریکالی که نوشتن خیلی بد و ناقصه، یعنی تقریبا هیچ چیزی توش نداره. ولی در واقع اوکی، بریم با هم بخونیمش. I'm writing to request wound dressings for Miss White, a 64-year-old lady who is being discharged today from Newton Hospital. Your further assistance would be appreciated. Ms. White was admitted about 2 months ago for traumatic leg injury after sleeping in the bathroom. Since her admission, she has had antibiotics for wound infection, a surgical debridement procedure, and a skin graft with flap under general anesthesia. During hospitalization, her graft has improved, and today she is being discharged with 70% healing in her graft and ankle brachial index of 0.7. Okay? دبریدمان نداشته دیگه، نوشته داره. این کیس نوتی که الان شما داری داره نداشت، اینجا این نداره. Ms. White lives alone and she has a history of diabetes type 2, ischemic heart disease, hypertension, peripheral vascular disease, and renal failure, for which she has regular hemodialysis. She takes aspirin, atorvastatin, insulin, beta blocker, linezolid, nitroglycerin, calcium, multivitamin. In view of the healing process of Mrs. White's graft, it would be appreciated if you could visit her daily for further assistance to her wound dressing. اوکی. من چیزی که حدس میزنم اینه که اولا ما برای چی ABI رو میگیم که چقدر بوده. اوکی. در واقع بهتر بود که میگفت که اول ABIش مثلا 14 بوده، بعد از یه مدت این بهتر شده، الان شده 17. اوکی. این چه تأثیری داره توی درسینگ ما؟ ABI زیر 6 نباید با کامپرسیو باشه. اوکی. زیر گود. 6. و اینکه حالا ایشون گرافت داره چی؟ با این هم درس هم گرافت براش گذاشتیم. باید حواسمون به کمپارتمنت سیندروم اینا باشه. اون کاری که میکنیم باعث نشه که همون ABIش به مشکل بر بخوره. البته ABIش چون 7 میتونیم با خیال راحت‌تر چیز بذاریم. ولی در واقع کامپرشن استاکینگ نباید بذاریم. کامپرشن نباید باشه. لگ ریزینگ چی؟ میتونیم بذاریم یا نداریم؟ من اون مشکل ندارم. اوکی. خب این فقط درسینگ یا ووند کر؟ ووند کر با درسینگ فرق داره یا نداره؟ ووند کر خب کامل تره دیگه. ووند درسینگ. آره، ما موقعی که ووند کر داریم صحبت میکنیم، ووند کر شامل یکیش به اصطلاح پوشش زخمه. ممکنه نیاز به دبریت باشه، شستشو باشه، تویلت زخم باشه، همه اینا شامل است. و اینکه این کامیونیتی نرس وقتی داره میره اونجا که اینا رو نگاه بکنه، در واقع
چیزای دیگه هم باید نگاه کن، فقط درسینگ نیست. میخواد ووند هیلینگ رو ببینه آیا لبه های زخم خوبه، آیا دیسچارج داره نداره، و از همه مهمتر این که این گرافته باید ببینه کاپیلری ریفیلش خوبه، سیرکولیشنش خوبه یا نه. اوکی. بنابراین پس فقط درسینگ نیست. اوکی. So I would appreciate your if you could visit her daily for further assistance and wound management. Okay. پس فقط درسینگ نیست. این چیزی که اینجا نوشته گفته برای wound dressing. اوکی. اونی که شما گفتین semi healing, semi healed. Okay. You can say it's a healing wound or it's a healing. Semi healed ما معمولا همچه کلمه نداریم، ما میگیم که it is healing. Okay. Or میتونیم بگیم partial healing. Okay. Partial یعنی چی؟ یعنی یه بخشش کامپلیت نشده هنوز. بله. پس میتونیم بگیم partial healing. Okay. partial healed or healing بدنس. partial healing. partial healing. بعد یه چیز دیگه، این برای اینکه تعداد کلمات زیاد بشه مثلا اومده ABI هم حتی به صورت کلمه نوشته. ما میتونیم این کارم بکنیم تعداد لغتامون زیاد شه. این برای زیاد شدن کلمات ننوشته. این برای اینکه فکر کرده که شاید اون نرسه ندونه. البته نرس ها میدونن، چون که ما اصلا ازشون میخوایم بگیم که مثلا اگه میشه ABI این مریض چک کنید. اوکی. اینا واقعا میدونن، ولی میتونیم میگم برای حرفه های دیگه وقتی مینویسید بهتره که ترجیحاً بنویسید کلمه رو. ببینید این اینو من در واقع به شما رفرنس بدم اینجا توی writing criteria. اوکی. این به عقیده من یه نرس میدونه که ABI چیه، ولی اینجا رو ببینید، ژانر استایل اینجا ببینید میگه که خیلی بزرگ شد. If written to a medical colleague in similar discipline, okay, didn't you know? Then judicious use of abbreviations and technical terms would be entirely appropriate. But if the medical colleague was in a totally different discipline, or a letter was from a specialist to a GP, more explanation and less shorthand would be desirable. اوکی. پس این بر اساس اینا، یعنی از نظر من توی نامه که می نویسم برای کامیونیتی نرس می نویسم ABI، اونم قشنگ میدونه من چی دارم میگم، چون همیشه ما این کار رو میکنیم. ولی برای خاطر این ما معمولا میگیم که این کار نکنید، یعنی بنویسید ankle brachial. اوکی. right. پس ما به متخصص بنویسیم دیگه، همه رو میتونیم چیز بنویسیم چون متخصص دیگه. اگر که مثلا شما برای اندوکرینولوژیست دارین نام می‌نویسین میتونین بگین DM type 2، اون هیچ مشکل نداره، DM 2 رو قشنگ متوجه میشه. ولی اگه متخصص داره مینویسه ترجیحاً میگه که مثلا اینا رو اینجوری ننویسین، IHD ننویسین یا DM 2 ننویسید، CRF ننویسید. اوکی. در اصل میتونستیم بعضی وقتا لازمه که بیشتر توضیح بدیم. حالا یه سری نمونه‌های دیگه هست که بچه‌ها همکارام نوشته بودن که آره مثلا اولش این 14 بوده، بعد از یه مدت با خلاصه 3 هفته نگاتیو پرشر ما خلاصه این رسوندیمش به 17. اوکی. So it's got 70% healing with an ABI of 70. اون وقت در واقع میخوایم بگیم که با چه سختی ما اینو رسوندیمش به اینجا. حواست باشه که این یه وقتی خراب نشه گرافتش. اوکی. اینی که شما میگید که من اینو نوشتم که تعداد کلماتم بیشتر بشه،
این کار شما اصلا لازم نیست توی امتحان انجام بدید. یادتون باشه شما شما باید سر امتحان واقعی سعی کنید تا جایی که میتونید کم بنویسید. اوکی؟ اگر فکر کردید اطلاعاتی اضافی نباید بنویسید. یعنی مطمئن باشید کم نمیارید. اوکی؟ لغت کم نمیاد. اگر احساس میکنید لغت کم میاد یه چیزی رو جا انداختین، یه کی پوینت رو شما میس کردین. اوکی؟ حالا مثلا من 150 تا بشه نمره کم میشه دیگه. بله اون نشون دهنده اینه که یک کی پوینتی رو شما میس درست. کردین. اوکی؟ نه. این کیس نوت چون که در واقع ریکاله شما الان فکر میکنید که چیز کم داره، اطلاعات کم داره. نکته خیلی جالبی که هست اینه که تمام ریکالا رو شما اگر بخواید بنویسید میبینید که 150-60 کلمه بیشتر نمیشه. اگه گفتید چرا؟ اگه همه رو بنویسیم بخاطر اینکه ما باید بستش بدیم دیگه. ما آره. یعنی 150 تاست، یعنی اگه خودشو بنویسیم کم میاد، باید یه ذره یه چیزایی اضافه کنیم. علت این ریکالا اینه که اینا اون کسی که اینا رو یادش اومده و نوشته یه سری نکاتی رو جا انداخته و یه سری نکاتی رو نگرفته. اوکی؟ متوجه شدید چی میگم؟ یا نه؟ بله کامل. کسایی که ریکال میکنن یه چیزایی رو مینویسن، یه چیزایی رو درست یادشون نمیمونه، یه چیزایی رو نمیگیرن. مثلا چیزایی که یه سری اطلاعاتی هست که یک اشاره کوچیکی بهش میشه که اونا رو قرار شما پیکاپ کنید و بنویسید و اینکلود کنید. مثال براتون میزنم. مثلا میگه که این مریض رو ما داریم میفرستیم شما ببینید به خاطر اینکه این خواهرش مریض شما بوده. اوکی؟ و مریض خودش درخواست کرده که بیاد شما رو ببینه. اینو خیلی ها نمی نویسن توی توی ریکالشون. چرا؟ چون توجه نکردن. یعنی فکر میکردن اصلا مهم نیست. یا اینکه مثلا یه نفر مشکل بینایی داره، بعد میگن که آره مثلا ایشون با اینکه 72 سالشه ولی رانندگی میکنه و بعد ماشین داره رانندگی میکنه فلان. بعد اینو خیلی توجه بهش نمیکنن که این رانندگی میکنه، کسی که مشکل بینایی داره دیگه نباید رانندگی کنه و بنابراین اصلا اینو اشاره نمیکنن که ایشون رانندگی میکنه و باید به DVLA اطلاع بده. اوکی؟ پس این چیزا رو مشکلی که با ریکالا ما داریم اینه که یه سری اطلاعاتی رو که باید ذکر کنن نمیکنن. برای همین شما وقتی مینویسید احساس میکنید که این کمه. پس که نه، ما در واقع شما هیچ وقت سعی نکنید که اضافه بنویسید. این کمکی به شما نمیکنه.